سلام دوستان عزیزم، در خدمتتون هستم با آموزش آسترکشی کیف گندمی. این کیف رو من توی پست‌های قبلی بهتون آموزش دادم و یک کیف بزرگ و جادار و طرحش هم قشنگه. درخواست زیادی برای آسترکشی این کیف بود. توی این پست من بهتون کامل آموزش میدم که به چه صورتی آستر رو فیت و قالب کیفتون در بیارین، چون ما از کفی چرم و آماده استفاده کردیم. روش آسترکشی با کیف‌های قبلی که بهتون آموزش دادم متفاوت هست. این هم زیپی که روی کیف دوختیم و باعث قشنگتر شدن و زیباتر شدن کیف ما میشه. پس با من همراه باشین که آموزش آسترکشی این مدل کیف، حالا فرق نمیکنه چه این طرح باشه چه طرح‌های دیگه، یعنی کیف هایی که از قسمت کفی روی کفی آماده بافت زده میشن رو کامل یاد بگیرید. برای آسترکشی این کیف چون ما از کفی چرم استفاده کردیم و پهناش زیاده، پس باید 2 تا تیکه آستر جدا برش بزنیم و به هم وصل کنیم که قالب کیفمون در بیاد. پس میایم اول این قسمت طول و عرض این کفیمون رو اندازه میزنیم. ببینید قسمت طول این کفی 30 سانته، قسمت عرض 12 سانته. خب من آستر یا حالا پارچه‌ای که مد نظرم هست رو میارم. خب اول از این قسمت 12 سانت رو مشخص میکنم. با خودکار حرارتی حالا یا یه صابون این رو علامت میزنیم. البته خودکار الان رنگ هم نمیده. خب پس اول قسمت عرض کار رو مشخص میکنیم، حالا یا با صابون یا خودکار حرارتی یا خودکار معمولی. فقط یه نشانه از این قسمت میزنیم و قسمت طول کار هم 30 بوده. پس میایم 30 سانت رو هم به این صورت مشخص میکنیم. خب حالا متر رو ناکنید، الان از این قسمت تا اینجا بیشتر شده، 14 سانت شده. پس این باید یه ذره بیاد پایین‌تر در راستای همین علامتی که از اینجا گذاشتم تا 12 سانت، یعنی این الان این نقطه باید اینجا قرار بگیره. متر رو به همین صورت روی آسترم قرار میدم و با همین خودکار به این حالت علامت گذاری میکنم و همین رو برش میزنم. خب 30 سانت هم از اینجا میشه. ببینید متر رو نگه دارین روی آسترتون که بتونید صاف این رو علامت بزنید و همین رو خیلی راحت میتونید قیچی کنید. خب 12 سانت اینجا، من این رو یک کمی بردم بالاتر علامت زدم. این الان میشه قسمت کفی که علامت زدیم و همین رو برش میزنیم. خب این آستر رو که برش زدیم میذاریمش کنار. حالا برای بدنه کیف ببینید این قسمت طول کیف رو عرضش رو اندازه میزنیم. قسمت بافت 24 سانته. ما آسترمون رو دولا اینجا روی هم قرار میدیم و 24 سانت رو مشخص میکنیم. خب این الان 25. خب 24 سانت رو که مشخص کردیم، چون لبه آستر هم باید دوخته بشه که حالت نخکش نشه، پس 1 سانت بیشتر در نظر میگیرم، یعنی 25 سانت به این صورت. خب این میشه قسمت عرض کار. حالا میام قسمت طول کیفم رو اندازه میزنم. ببینید کیف رو به این حالت روی هم قرار میدین، از این قسمت متر رو قرار میدین تا اینجا 43 سانته. خب میام 43 سانت رو هم از اینجا مشخص میکنم.
الان ببینید 43 سانت اینجا میشه که یه علامتی روش میزنم. خب 43 سانت تا اینجا. مترم رو دوباره اینجا قرار میدم. ببینید دقت کنید که اینجا قسمت عرض کار 25 بشه. پس اگر کم درستش کنیم، بعد متر رو به همین حالت قرار بدیم و اینجا رو با خودکار دور علامت بزنید و اینجا دیگه باید آستر رو دولا قیچی کنید. خب ما الان اینجا علامت زدیم، حالا آستر رو به همین حالتی که دولا هست قیچیش میکنیم. حالا از این طرف تا اینجا قیچی میکنم. خب این میشه آستر کیف ما. حالا برای وصل کردنش دقت کنید، ما اومدیم این آستر رو دولا قرار دادیم، حالا از وسط دوباره همین رو دقیق روی هم قرار میدیم، از وسط این رو قیچی میکنیم که به 2 تا تیکه مساوی تقسیم بشه. خب اینجا رو ما برای بالای کیف در نظر میگیریم. پس میایم لبه رو به این حالت میچرخونیم. اگر حالا پارچه تترون دارین که حالت نخکش میشه، تا 2 مرتبه به این حالت بچرخونید و این قسمت رو بدوزین. یعنی 2 قسمت لبه کار اینجا و اینجا باید دوخته بشه. اگر حالا آستر سوزنی دارین، همین 1 لا کافیه، اینجا رو بدوزین. اگر تترون دارین یا پارچه های دیگه که حالت نخکش میشه، این رو به این حالت 2 بار برگردونین و این لبه رو بدوزین. این قسمت هم به همین صورت. خب من الان این 2 تکه‌ای که داشتم از قسمت بالا اینجا رو دوختم. ببینید آسترتون رو به همین حالت قرار بدین، یعنی اینجا که میشه سمت بیرون کیف خط دوخت درست و صاف هست، سمت زیر قرار بگیره. بعد این قسمتی که برای کفی برش زده بودیم، اون قسمت مستطیل رو ببینید به این حالت میارین و اینجا قرار میدیم، طوری که از 2 قسمت اینجا و این طرف خالی بمونه. بعد نگاه کنید این قسمت باید بیاد به قسمت وسط کفی برسه، یعنی به این حالت. به این حالت. خب پس میان این 2 قسمت رو به این حالت اینجوری روی هم قرار میدیم. ببینید اینجا قسمت وسط کفی هست. حالا اگر هم مثلا اشتباه میکنین میتونید اندازه بزنید. 12 سانت بود دیگه. 6 سانت رو مشخص میکنین و از اینجا تا این قسمت رو میدوزین. یک بار دیگه من براتون توضیح بدم. ببینید این آستری که ما دوختیم، قسمتی که خط دوخت داره اینجوری هست، سمت خودتون باشه. این قسمت کفی هست، میذارین اینجا. این قسمت خب این یک تیکه‌ای که الان اضافه هست به اینجا باید دوخته بشه. به این حالت. خب من یک قسمت رو میدوزم، بعد ادامه رو بهتون میگم. پس این یک قسمت رو ما میدوزیم. خب اینجا دوخته شد. حالا این قسمتی که قسمت طول آستر هست، نکنید به این حالت بیارین روی آستر اصلی که برای بدنه هست قرار بدین و بدوزین. برای دوختن هم از این طرف شروع کنید، از اینجا که باز هست اینو بدوزین تا این قسمت، تا اینجا. خب این قسمت رو که دوختین، حالا این قسمت کوچیک آستر که آزاد هست برمیگرده روی قسمت عرض آستری که برای کفی برش زدیم. اینجا میکنید و از اینجا تا این قسمت دوباره بدوزین. برای دوختن از این سمتی که آزاد هست بدوزین تا این قسمتی که بعد کار بسته میشه. یعنی ما 3 طرف رو به این صورت دوخت میزنیم.
تا اینجا فرم آستر ما به این صورت. الان این یک قسمت اینجا و این طرف خالی مونده که ما قسمت دوم آستر که برای بدن یک کیف بود رو میاریم وصل میکنیم. ببینید برای وصل کردن هم از این قسمت گوشه رو نگاه کنید بدوزین تا اینجا نختون رو قیچی کنین. بعد از این طرف یه قسمت رو آستر رو قرار بدین، از اینجایی که آزاد هست بدوزین تا اینجا و در نهایت هم این یک تیکه‌ای که باقی مونده به این حالت ما آستر رو میدوزیم. خب تا اینجا ببینید فرم آستر ما به این صورت هست. این هم از قسمت داخل که به این حالت روی کیف قرار میگیره، اینجا روی قسمت کفی قرار میگیره، این دو طرف هم روی بدنه. دو طرف آستر ما الان بازه. قبل از اینکه این دو قسمت رو به هم بدوزیم ما زیپ رو وصل میکنیم، بعد دو قسمت رو میدوزیم که کار برامون راحت تر باشه. من از این زیپ های متری استفاده میکنم و سرزیپی که بهش بخوره. ببینید زیپ رو یک مقدار باز کنید، این قسمت سرزیپ که صاف هست به سمت بالا باشه و این قسمت های زیپ رو داخل سرزیپ میبرم. اینجا رو با دست نگه دارین، یک طرف رو هم به این حالت روی زیپ قرار بدین. این زیپ رو که بکشین، ببینید این زیپ رو که بکشین، سرزیپ رو بکشین روی زیپ قرار میگیره. حالا این رو تا قسمت انتهای زیپتون بکشینش. تا این قسمت که کشیدین ببینید این رو باز کنید. اینجا الان کار کوتاه و بلنده، این رو قیچی کنید یک اندازه در بیاد. بعد این لبه ها رو با فندک بسوزونید که دیگه حالت نخکش نداشته باشه. خب این زیپ رو ناکنید یک مقدار باز کنین. حالا ناکنید زیپ رو به این حالت بچرخونید. این یک قسمت زیپ روی آستر زیری وصل میشه. پس میام از لبه آستر زیپم رو روی لبه آسترم قرار میدم به این صورت و اینجا رو میدوزم تا کامل زیپ روی آستر به این حالت دوخته بشه. پس از این قسمت قرار میدین و یک تیکه رو میدوزین. خب یک تیکه رو که دوختیم، این یک قسمت زیپ رو نکنید به این حالت میچرخونین به این طرف و میارین از این طرف روی آستر قرار میدین، لب به لب آستر و از این طرف شروع به دوختن میکنید. این کار رو بچرخونم ببینید به این صورت. زیپ رو لبه آستر قرار میدین و از اینجا کامل میدوزید که زیپتون به این حالت دقیق روی آستر قرار بگیره و دوخته بشه. خب دو قسمت رو ما زیپ رو روی آستر وصل کردیم. ببینید این زیپ رو یه ذره بکشین به اینجا. حالا از این طرف اینجا رو دقت کنید، اینجایی که باز هست دو قسمت آسترمون بازه دیگه. این دو قسمت رو روی هم قرار بدین به این صورت و از این قسمت پایین شروع میکنید میدوزید تا قسمت بالا. اینجا زیپ رو هم بدوزید، نکنید روی هم قرار بدین که بالا و پایین نشه. زیپ رو هم بدوزید اینجا رو که زمانی که سر زیپ رو میکشین از این قسمت خارج نشه. خب یک طرف رو که دوختیم این طرف هم به همین صورت. ببینید آستر رو به این حالت روی هم قرار بدین و اینجا رو بدوزین. این قسمت زیپ رو هم بدوزین، بعد اضافه زیپ رو قیچی کنین. خب من این قسمت رو هم دوختم، ببینید از اینجا اضافه زیپ رو هم قیچی میکنم. این میشه آستر ما دقیق فرم و حالت و اندازه کیفمون در اومده. حالا باید بذاریمش داخل کیفمون و با کوک های ریز به قسمت بالای بافت وصلش کنیم. برای دوختن آستر به داخل کیف با کمک نخ معمولی ببینید قسمت گوشه آستر رو دقیق روی قسمت گوشه کیف قرار میدین. ما از این قسمت بالا پای کوتاه داریم، یک مقدار آستر رو پایین تر قرار بدین و سوزنی که داخلش نخ کشیدین رو از سمت زیر انتهاش رو گره بزنید و به این صورت
زیپ رو روی آستر بدوزین با کوک‌های ریز. آستر رو نگه دارین و با کوک‌های ریز روی کیفتون وصل کنید. خب من یک طرف آستر رو دوختم. ببینید زمانی که شما دو لبه کیف رو به هم نزدیک کنین، آسترم که دوخته بشه، ببینید آستر اندازه کیف و یک کوچولو اینجا قسمت زیپ هم اومده داخل کیف، چون ما دقیق آستر رو قالب کیفمون برش زدیم. حالا یک تیکر رو هم میارین لبه بافت قرار میدین، اینجا رو میدوزین. بعد برای قسمت انتهای زیپ، برای این یک قسمت، برای اینکه کار تمیز در بیاد، میتونید گازگیر وصل کنید. من یک تیکر رو بدوزم و یه گازگیر بیارم. یه قسمت رو هم بهتون یاد بدم که به چه صورتی گازگیر رو روی انتهای زیپ وصل کنید که کارتون قشنگ‌تر بشه. خب من الان آستر رو ببینید روی کیف دوختم. اینجا هم داخل کیف ببینید کامل قالب و بدن روی کیفمون کاملا فیت شده. آستری که به این صورت برش زدیم. حتما 2 بار دوخت بزنید دو قسمت رو. حتما از این طرف کار رو شروع کنید تا اینجا بدوزید، اینجا نخ رو قطع کنید، دوباره از اینجا کار رو شروع کنید که دسته هاتون جا به جا نشه. بعد گفتم میخوام من روی قسمت زیپ گازگیر وصل کنم. ببینید به اینا میگن گازگیر که انتهای زیپ وصل میشه. اینا حالت پرسیه، فشار داده میشه روی زیپ وصل میشه. ببینید قسمت انتهای زیپ اینجا رو یه ذره بسوزونید که این نخ‌ها از بین بره. این رو به این حالت قرار بدین و با دست یا انبر دست فشار بدین که کاملا فیکس بشه. این باعث میشه که خب زیپ قشنگ‌تر در بیاد. یه سری هم هست به این حالت پیچیه. شما قبل از اینکه این قسمت زیپ رو داخل این سر زیپ ببرید، یک کوچولو چسب 1 2 3 بزنید. بعد قسمت انتهای زیپ رو وارد این قسمت گازگیر کنین. بعد حتما اسپری اون چسب رو بزنید و پیچش رو ببندین. خب این هم میشه از آسترکشی این کیفمون. ببینید قسمت لبه های آستر حتما باید 2 دور دوخته بشه که کاملا سفت بشه و خیلی هم خوشگل و تمیز میشه به این روش. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین و کانال رو برای آموزش هایی که در ادامه قرار براتون بذارم سابسکرایب کنید.